آشخانم اینور بریم. وزگار چی کردیم؟
سواری هم خیلی
مارال، اسرار، آیدا، سارا. عکسنگیر رو، عکسنگیر، آجا عکسنگیر، نه باید بگیم پاک کنه نه پاک کنید، نه باید نه سارون نداره فقط تاریخ اعتراض باید برو سلام خوبی؟ من بچه کم تو بار سرمایه خود جوانی خواستگار خالص‌طلا کردن. باشه. خودت می‌دونی آوازه من همه جا
نرم باحال. برو